سلام و عصر دلانگیزتون بخیر. امروز آخرین روز از نمایشگاه بین‌المللی کتاب شارجه است. بله، 40مین دوره از نمایشگاه بین‌المللی کتاب شارجه به پایان داره میرسه. امروز اومدم اینجا که سری بزنم به غرفه سودان. سودان دارای ادبیات گفتاری و نوشتاری هست که هم داستانیه و هم غیر داستانی و این ادبیات در طول تاریخ فرهنگی این کشور به وجود اومده. ادبیات مدرن برای کودکان و بزرگسالان توسط نویسندگان و تصویرگرانی مانند عبدالغنی کرم الله نوشته شده. محجوب شریفی که از شاعرای این کشور مجموعه‌ای به نام زینب و درخت عنبر رو تهیه دیده برای سرگرمی کودکان. من دارم چند تا بچه رو پشت سرم میبینم که میخوام برم ازشون چند تا سوال در مورد این نمایشگاه کتاب و کتابایی که دوست دارن بپرسم. بریم باهاشون صحبت داشته باشیم. حس خیلی خوبی دارم چون اینجا پر از کتابه که میتونم از بینشون انتخاب کنم و آدمای زیادی اینجا هستن که اگر نیاز به کمک داشته باشی میتونی ازشون درخواست کمک کنی. من بیشتر کتابهای تخیلی دوست دارم و همینطور کتابهای طنز. در خدمت یکی از ناشران کشور سودان هستیم و میخوایم ازشون چندین سوال بپرسیم در مورد اینکه آیا اولین باره که توی این نمایشگاه شرکت کردن و چه احساسی نسبت به این نمایشگاه دارن. در پاسخ به سوالات من اظهار کردند که ششمین بار در این نمایشگاه شرکت کردند و گفتن نمایشگاه کتاب شارجه یکی از مهمترین و جزو 3 نمایشگاه بزرگ جهان به شمار میره که اکثر کشورهای عربی، غربی و همجوار رو پوشش میده و این رویداد عظیم و بزرگ از لطف شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی حاکم شارجه است که شخصاً به نمایشگاه اهمیت بالایی میدن و علاقه بسیار زیادی به فرهنگ دارند. و جای شکر داره که این ویژگی در حاکم یک شهر باشه. در ادامه اقرار کردند که مردم با علاقه بسیار زیادی از نمایشگاه کتاب شارجه بازدید داشتن و کتاب‌های فراوانی خریداری شده. در آخر گفتند که از نظرات و نکته‌های با ارزش شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی برای ناشران در توسعه و بهبود در آینده بهره خواهند برد. یک بازدید کننده جوانی دیگه اینجا داریم که بخوایم باهاشون بریم صحبت داشته باشیم. من در حقیقت دنبال بیش از یک نوع کتاب هستم، مثل کتاب‌های علمی و کتاب‌هایی که شامل خاطرات افراد خاصی میشه، هم به زبان انگلیسی و هم عربی. به کتاب‌های علمی که در مورد حیوانات باشه علاقه دارم، کتاب‌هایی که دیگران از خاطراتشون نوشتن به من کمک میکنن یاد بگیرم که چطور به روش خودم بتونم اونا رو بنویسم. خیلی تجربه خوبی بود شرکت در این نمایشگاه و در مورد تجربه دیگران پرسیدم و اینکه یاد گرفتم در نمایشگاه‌های بعدی چطور میتونم تجربه بهتری داشته باشم. من به همه پیشنهاد میکنم که به این نمایشگاه بیان و کتاب‌هایی رو که دوست دارن رو بخونن و با دنیای واقعی درون کتاب‌ها آشنا بشن. در مصاحبه با یکی از داوطلبان بخش ثبت نام نمایشگاه بین‌المللی کتاب شارجه برای ما توضیح دادند که بازدید کننده ها میتونن از طریق آنلاین برای شرکت در نمایشگاه بین‌المللی کتاب اقدام کنن که یک پیام به همراه بارکد دریافت میکنن و در ورودی نمایشگاه اسکن میشه. و اگر نتونستن آنلاین این کار رو انجام بدن میتونن به قسمت ثبت نام که در ورودی های اصلی نمایشگاه واقع شدن مراجعه کنن و با دادن اسم، شماره تماس و تعداد افراد بازدید کننده ثبت نام کنن. من ازشون پرسیدم تا به امروز چه تعداد از مردم از نمایشگاه بین‌المللی کتاب شارجه بازدید کردن و پاسخ دادن که بیش از 15,000 بازدید کننده تا امروز 11 نوامبر شرکت کردند که به طور متوسط روزانه حدود 2000 بازدید کننده داریم.
در ایستگاه اطلاعات نمایشگاه بین‌المللی کتاب شارجه بعد از قدردانی از تلاش‌های بی‌نظیر این گروه ازشون خواستم یک اطلاعات کلی در مورد نمایشگاه امسال در اختیار ما بذارن. در توضیحاتشون برای ما گفتن که پارکینگ‌های رایگان برای تمام افراد وجود داره. در ورودی‌های نمایشگاه بخش ثبت نام رو داریم. نمایشگاه بین‌المللی کتاب شارجه تشکیل شده از 7 سالنه که در هر سالن 2 ایستگاه اطلاعات وجود داره، به جز سالن شماره 7 که دارای یک ایستگاه اطلاعات بزرگه و بازدید کننده ها میتونن برای اطلاع از مکان غرفه ها، ناشران، کتاب های مورد علاقهشون و همینطور برنامه های روزانه نمایشگاه اطلاعات کسب کنن. همچنین مردم میتونن با دانلود کردن اپلیکیشن نمایشگاه کتاب به نام SIBF به تمام اطلاعات لازم در مورد نمایشگاه دسترسی داشته باشند. در نمایشگاه 2 دستگاه آبربانک در راهروها بین سالن‌ها وجود داره. سالن شماره 1 مختص کتاب‌های کودکانه. سالن شماره 2، 3 و 4 شامل کتاب‌هایی در زمینه‌های متفاوته. سالن شماره 5 به بخش دولتی اختصاص داده شده. سالن شماره 6 و 7 فقط شامل کتاب‌های انگلیسیه و در آخر سالن شماره 6 بخش آشپزی واقع شده. اینجا یکی از مکانهای مهم این نمایشگاه بین‌المللیه که ناشران و نویسندگان رو گرد هم آورد تا فرصتی ایجاد بشه با هم تبادل نظر کنن و فرصتی رو برای همکاری با هم پیدا کنن. امسال هم شاهد کنفرانس‌های زیادی بودیم با همکاری انجمن کنفرانس بین‌المللی در 40مین دوره نمایشگاه بین‌المللی کتاب شارجه. در سال 2020 نمایشگاه بین‌المللی کتاب شارجه با برگزاری یک رویداد دیجیتالی موازی 382,000 شرکت کننده رو به خودش جلب کرد که این افتخار بزرگی برای خانواده القاسمی تحت رهبری حاکم نویسنده شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمیه که تمام تلاش‌های خودشون رو متمرکز کردن بر کتاب، مطالعه و نشر. احمد العامری رئیس اداره کتاب شارجه به روند سریع اشاره کردند که او و اداره کتاب شارجه برای ایجاد جایگاه منحصر به فرد شارجه در عرصه جهانی انتشارات ایجاد کردند. احمد العامری اولین حضور عبدالرزاق گرنا برنده جایزه نوبل ادبیات رو به این نمایشگاه یک موفقیت بزرگ دونستند. به پایان آمدیم، دفتر حکایت همچنان باقی است. بله دوستان، به آخرین روز رسیدیم و به آخرین روز از این برنامه. ما سعی کردیم تا جایی که میتونیم از اکثر غرفه ها دیدار کنیم و با ناشران مختلف گفتگویی داشته باشیم. 1500 بیش از 1500 ناشر از 83 کشور، تعداد زیادی بود که متاسفانه ما نتونستیم به همه اونها سر بزنیم، اما مطمئنم همه اونهایی که به این نمایشگاه اومدن بسیار لذت بردن، چرا که اینجا فقط مکانی برای پیدا کردن کتاب‌های مورد علاقتون نبود. اینجا جایی بود که شما میتونستین با نویسنده‌های برتر دنیا ملاقات داشته باشین، جایی که بچه‌ها میتونستن فعالیت‌های متفاوتی رو انجام بدن و لذت ببرن. ممنون که با ما همراه بودین و اگر نتونستین امسال به این نمایشگاه بیاین و یا نتونستین به ناشرانی که دوست داشتین سر بزنید، اصلا نگران نباشین، چرا که این اتفاق هر سال است و شما سال بعد میتونید بیاید و لذت ببرید. خدا نگهدار.